بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه روح رمضان هستیم از کانال 2 تلویزیون شارجی. قبلا به آیات سوره بقره اشاره کردیم در رابطه با انفاق و صدقات و خیرات از قرآن کریم. آیه آوردیم که انسان مؤمن اهل دهش هست، اهل عطا هست و این دهش و این عطا و این انفاق و این صدقات توأم با اخلاص هست، نه اذیت و آزار و ریا و تظاهر. آیه آوردیم که اگر انفاقتون توأم با تظاهر و ریا باشد پذیرفته نمی شود. حرف خوبی اگر بزنید بهتر از انفاقی است که توأم با ریا و تظاهر و اذیت و آزار فقیر باشد. دنباله آیات می‌فرماید، یعنی آیه 264 سوره بقره می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذی. ببینید، یعنی زحمت کشیده، انفاق کرده، پول داده، هزینه کرده، وقت گذاشته، اما چون که توأم با اذیت و آزار بوده باطل شده. میفرماد لا تبطلو، باطل نکنید. اجر این صدقات و این خیرات را با منت گذاشتن، با اذیت کردن جهت تمویل شده، جهت کمک شده، با اذیت و آزاری این جهت، این صدقات و این زحمات و این پول را برباد ندهید. قبلش هم تأکید کرد که شما منت ننهید بر فقیر. قول معروف و مغفرت خیر من صدقه یدفعها. در جلسه گذشته هم عرض کردیم. اینجا باز میفرماید که لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذی کالذی ینفق ماله رئاء الناس. مثال زده اولا برای انفاق کننده و انفاق شونده. انفاق کننده اگر هدفش لله نباشد، تظاهر، خودنمایی، تعریف و تمجید از خود، باطل است. اگر که این نیت نباشد ولی به جهتی که داره کمک میکنه به اون فقیر، به آن مؤسسه، به آن راه الله که فی سبیل الله اسمش هست، منت گذاشت و اذیت کرد، بازم باطل میشه. پس دو طرف هست. سبب بطلان دو چیز می شود: از خود انفاق کننده یا به انفاق شونده. هر دو را باید در نظر گرفت. خیلی مهمه که شما از کیسه بیرون بدید و هدفتون فقط الله باشد سبحانه و تعالی، نه ریا، نه خودنمایی. آقا ما پول نمیدیم، ولی زمانی توی مجلسی شد و همه نام نویسی کردن و همه اسمها را تو روزنامه ها نوشتن یا توی تلویزیون و توی رادیو خوندن، ما دست چک تو کیسمون بیرون نمی نویسیم یه مبلغ خیلی، چون که میلیون ها بیننده اسم منو میشنوند و میبینند. این انفاق ریاست. اینجا میفرماید که کالذی ینفق ماله رئاء الناس، همچون شخصی لا یؤمن بالله والیوم الاخر، ایمان به خدا و روز قیامت ندارد. چون که ایمان به خدا و روز قیامت ندارد، صدقش هم باطله. اگر ایمان به خدا و روز قیامت داشت، ریا انجام نمیداد، تظاهر نمیکرد. پس بنابراین خداوند دستور داده که آقا در انفاق خود اخلاص داشته باشید. در یک کلام هدفتون لله، بدون ریا، بدون تظاهر باشد. زمانی که اینطور انفاق کردید، انفاق شما پذیرفته. در غیر این صورت خیر. حال سوال اینجاست: چه کسی میداند که این انفاق لله هست یا درش ریاست؟ الله میداند.
سبحانه و تعالی. او میداند، او میداند، بنده نمیداند. تو این مجلس نشستن اینجا، این طرف افراد نشستن، این طرف افرادهایی نشستن، تو یک جمعی ما هستیم. حرکات خیلی آهسته و مخفی و نهایت سری هیچ کس نمیداند، ولی الله سبحانه و تعالی مطلع است، میداند. حتی نباید در انفاق حرکات مخفیانه‌ای که دال بر ریا و تظاهر باشد هم باشد. حالا چگونه؟ در دلها همه خدا میداند. ممکنه من برای اینکه ریا انجام ندهم و من نگویند که پول از کیسه در آورد و داد، بلند میشم با فقیر یک صحبت هایی میکنم که آقا آدرس به من بده، شماره تلفنت به من بده، من خودم با شما تماس میگیرم و تا آخر. همین باعث میشه که دیگران ببینند حرکت من و همین در دل من اینه که مردم فکر کنن که من دارم یه بسته‌بندی با فقیر دارم میکنم. خب ریا شد دیگه، تمام شد. حالا کی میدونه ما چه گفتیم؟ الله میداند. پس کدوم عمل لله هست، کدوم عمل ریاست، خدا میداند. هر کس مواظب نیت خود باشد. ببینید ممکنه ما مخلوق ها، ما بشر بر سر همدیگه کلاه بذاریم، فریب بدیم. من نمیشه که فریب الله داد، نمیشه که به خدا فریب داد. خدا تمام حرکات ما را میداند. آیه در صفحه 44 و در آیه 264 ادامه دارد. اونجا فرمود الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى. بعد پایینش فرمود كالذي ينفق ماله رئاء الناس، تظاهر میکند. حالا اینجا فرمود و مثال کسانی که در راه خدا و مثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله و تثبیتا من انفسهم كمثل حبة بربوه. کسانی که در راه خدا میخواهند انفاق کنند و هدفشون الله هست، مانند یک دانه است که در یک صحرایی، در یک جایی شما این را زرع میکنید و کشت میکنید و باران میاد روش و چند برابر میشود و خداوند آن را برکت میدهد و به این می افزاید، چون که هدفتون چی بوده؟ لله بوده. شبیه اون آیه‌ای که فی کل سنبلة 100 حبه در جلسه گذشته عرض کردیم، انفاق در راه خدا. بعد خدا مثال میزند ایود احدکم ان تکون له جنة من نخیل و عناب تجری من تحتها الانهار. کسانی که خیلی درخت خرما داشته باشند، درخت انگور داشته باشند، در پایین این درختها نهرهای جاری باشد و از انواع و اقسام ثمره ها و برها داشته باشد. و مثال میزند اگر که خودش پیر باشد، ذریه‌ای داشته باشد و یک اعصاری بیاید و این را آتش بزند، زحمات تمام این شخص طول عمرش برباد می رود. شما اگر که در انفاق خود اخلاص نداشته باشید، این چنین زحماتتون برباد می رود. آخر آیه می فرماید كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفکرون. شاید بیندیشید، فکر کنید که انفاق یعنی از خود گذشتن و به دیگران دادن. انفاق یعنی لله بدون ریا. انفاق یعنی نیت و قصد. انفاق یعنی بدون توقع، بدون پاداش. انفاق یعنی از بهترین آنچه ما داریم میدهیم. آیه 267 همینو میگه یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم و مما اخرجنا لكم من الارض. از بهترین آنچه به دست آوردید و از بهترین آنچه ما از زمین رویاندیم
برای شما. نه شما رویاندید، ما رویاندیم برای شما. مما اخرجنا لکم من الارض. از بهترین آن انفاق کنید. نه این که بروید حالا این گندم و این جویی که به درد نمیخوره، این میوه‌ای که الان پوسیده شده، اینو بدیم به فقیر. نه، این انفاق نیست، این اخلاص درش نیست. از بهترین ها خودتون میخورید و از بدترین ها به فقیر میدهید. وقتی برای انفاق قوت و غذا شد، برنج کپونی را به فقیر بدهید، ولی برنج اعلای دانه درشت درجه 1 را خودمون بخوریم. این انفاق نیست. خواهد آمد. باز هم داریم لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. به نیل و رضای الهی نمیرسد تا آنچه که خودتون دوست داشته باشید بخورید، از آن انفاق کنید. دنبالای خدا مثال میزند، خیلی جالبه، توجه کنید. میفرماید ولا تیمموا الخبیث منه ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون. اون خبیث و اون بد و اون جنس وسط و خراب را انفاق نکنید. میفرماید ولستم بآخذیه الا ان تغمضوا فیه. میگه همین کالای وسط و خراب و به درد مخور اگر به خودتون بدهند نمیگیرید مگر اینکه چشماتون ببندید. نفهمید؟ چشما بسته یک چیزی میگیرید. حالا چطور قبول میکنید از این جنس خراب شما به فقیر بدید؟ میخواد به من و تو بفهمونه. ای مرد عاقل، ای مرد مؤمن، خوبها را خودت میخوری و میپوشی، بدها را به فقیر میدی، میخورانی. اونم بشری بالاخره. ممکنه در اینجا سوالی مطرح بشه. خیلی خب غذا اضافه اومده، اینم میشه جزء بدها؟ نه اضافه اومده، مرتبش میکنی میدی به فقیر، خانه همسایه، کسی دیگه. اون مغازه که چند تا کارگر دارن دوش کار میکنن، وقت ندارن برای خود پخت و پز کنند، چون که خودت خوردی. اما سوال اینجاست، آقا ما این را دیگه خودمون به درد ما نمیخوره، فاسده، خرابه؟ نه، اینجا جایز نیست که شما به فقیر بدهید. اما پوشاک خیلی خوب فرسودش، به جای اینکه بیرون بریزید بدهید به کسی که میپسندد و میخورد. پس اینجا باید فرق گذاشت بین اون چیزی که اصلاً به درد نمیخوره و مصرف نداره، تا اینکه ما یک سری چیزهایی داشته باشیم و مصرف داشته باشه. خیلی خب ما یک کتی پوشیدیم 2 ساله، کت تمیز، نو، مارک بسیار خوب، حالا تنگ شده، حالا بالاخره اینو بدید به کسی که براش تنگ نیست، برای بدنش فیته و خوبه، اون اشکالی نداره، اون شامل این آیه نمیشه. توجه فرمودید؟ پس بنابراین مسئله جنس خراب و کالای خراب اینه که شما خودتون نپسندید. اگر به شما بگن آقا این غذای پوسیده شده و مونده، بو کرده، خودت نمیخوری، بعد بگی برای فقیر خوبه، یعنی چی؟ یا میوه خراب به درد نخورده به فقیر بدیم؟ آیه میخواهد به ما بفهماند آقا این که فقیره بشره، حس داره، مثل شما احساساتیه، خوشش میاد، بدش میاد، گریه میکنه، خنده میکنه، خوشحال میشه، ناراحت میشه. پس هرچی خود میپسندی برای این بپسند. بله. از بعد میفرماید که خداوند بی نیاز است. خداوند واعلموا، بدانید، ان الله غنی حمید، خداوند بی نیاز است، خداوند سپاس پذیر است. یعنی اگر انفاق کردید به خدا ندادید. در آیه قبل هم خوندید، شما نمیگید ما به خدا میدیم، خدا گرسنه نمی شود، خداوند محتاج نمی شود، خداوند بی نیاز است سبحانه و تعالی. بنده هست که محتاج است و گرسنه می شود. هر صفتی منفی برای خدا ممنوع است. صفت منفی برای بشر هست، برای خالق نیست سبحانه و تعالی. خداوند صفات نهایت کمال برای الله است. ولله المثل الاعلی.
دنباله آیه میفرماید که ممکنه شما اگر که اون کالاها و اون اجناس و اون پولی که الان میخواهید انفاق کنید، شیطان بیاد وسوسه کنه و بگه که آقا شما بچه‌تون هنوز دوماد نشده، دخترتون عروس نشده، خانه ندارید، ماشین ندارید، اگر که انفاق کردید خودتون از کجا میارید؟ الشیطان یعدکم الفقر و یأمرکم بالفحشاء. میگه که شیطان به شما وعده فقر و تنگ دستی میدهد و شما را به فحشا وادار میکند. این در حالی است که والله یعدکم مغفرة منه و فضلا، خداوند به شما وعده مغفرت میدهد و وعده برتری. فضل. از کدوم اطاعت میکنید؟ از الله یا از شیطان؟ پس در اینجا باید دانست که والله واسع علیم، سبحانه و تعالی، خداوند خیلی علم و دانشش همه جا را در بر گرفته و خیلی آگاه است. اگر از خدا بخواهیم خدا بخیل نیست، به ما میدهد. این فکر که اگر ما امروز به فقرا دادیم فردا خود محتاج میشویم، از سر خود بیرون کنید. خداوند روزی رسان است و این عمل خیر را به فردا موکول مکن. ممکنه فردا یا فقیر نباشد یا تو نباشی، یا فردا فقیر از تو نپذیرد، دیروز کسی دیگر بهش داد، تمام شد. هر زمانی فرصت برای انفاق به دست آمد از آن فرصت استفاده کنید. اگه فردای آن روز این فرصت یا فراموش میکنید یا اون وقت دیگه ندارید یا دیگه فقیر نیست یا از شما رفته، در حالی که اگر داده بودید به این فقیر در میزان حسنات شما ثبت میشد و نوشته میشد و شما از این بهره معنوی و اخروی میبردید. الان هیچ بهره ندارید، نیست، فقیر نیست، پول نیست، ما هم یادمون رفته. لذا زمانی که موقعیتی فراهم شد و در به خانه شما زد این موقعیت و آمد از گوش شما میخواد رد بشه، بگیریدش. از این فرصت طلایی نهایت استفاده کنید که ممکن است دیگه برنگرده. انفاق فرصت طلایی است و لذا دنباله میفرماید که یؤتی الحکمت من یشاء و من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. این حکمت است. معنی حکمت یعنی هر چیزی را در جای خود قرار دادن است. اگر شما از این فرصت استفاده کردید انسان عاقلی هستید. در غیر این صورت در خرد شما شک است، نقص است. میفرماید که و ما یذکر الا اولو الالباب، اصحاب خرد این را یاد میگیرند و یادآور میشوند. کسی که عقل داره، شعور داره، خوب و بد را تشخیص میده. خدا کند که ما جزو کسانی باشیم که اهل انفاق باشیم، بدون ریا، بدون تظاهر، و خداوند از ما و شما بپذیرد. تا دیدار دیگر شما را به خدا میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین، صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.